وایسا چه؟ مامان این پیرمردونه است، یقش اینجوری اتو نمیکنن که تو اتو کردی. چجوری باید باشه؟ یه لحظه دوربینو بگیر. اینجوری اتو میکنن. برای پیرمردونا حتما باید این لبه قشنگ تا بخوره که قشنگ به این صورت لبه قشنگ دیده بشه. آره اصلا بعضیا نمیدونن تو خونه وقتی لباسشون مثلا میشورن میخوان اتو بکنن نمیدونن که این یقه رو چطوری اتو کنن. من اول صافش کنم. خب بعضیا میان از اینجا تا میزنن که اشتباه. بعضیا اصلا میگن همین یه اتو صاف میزنن ولش میکنن دیگه خودش حالت بگیره که اینجوری میفته. خب اصل یقه مردونه اینجوره. شما مثلا الان یه لباس شستی میخوای اتو بکنی تو خونه، اول باید یقه رو کامل اتو کنی که اون لایچسبایی که خیاطا وسط اینا کار گذاشتن دوباره بچسبه و یقه دوباره خشک بیفته. یه اتو میزنی کامل. بعد این لبه یه نیم سانت تا میزنی. نیم سانت. لبه این بری هم یه نیم سانت. خب به وسط گردن که رسید صفرش میکنیم. خب این نیم سانت رو اینجا تا میزنیم بالا. خب به وسط که رسیدیم صفر میشه. دوباره این برم نیم سانت رعایت میکنیم و تا میزنیم. حالا اگه شما یه پرس سردم بذارین روش قشنگتر حالت میگه. پرس سردم نداشتین میتونین یه سرامیکی یا همین دستتونن که بزنین روش خودش خوبه دیگه. یقه به این صورت خشک میفته. لبه یقتون قشنگ میشه. چقدر خوب شد. مرسی.